یه سوال خیلی پرتکرار که میدونم ذهن خیلی از شماها رو درگیر کرده. چرا ایران خودش جنگنده نمیسازه؟ مگه مهندس نداریم؟ مگه موشک و پهپاد نمیسازیم؟ پس مشکل چیه؟ اول از همه یه واقعیت مهم اینه که ساخت جنگنده اصلاً شوخی نیست. یعنی شما نمیتونی بگی موتور یه هواپیما رو بردار، رادار یکی دیگر رو بذار، موشک یه مدل دیگر رو هم روش سوار کن، بعد بگی خب حالا این شد یه جنگنده خفن. جنگنده یه سیستم فوق پیچیده است که همه چیزش باید از صفر با هم هماهنگ طراحی بشه. اما اینکه نشد دلیل. ایرانی که میتونه موشک‌های دوربرد و پهپاد بسازه قطعاً توان تولید جنگنده رو داره. اما پس کو؟ چرا جنگنده نمیسازه؟ برای پاسخ به این سوال باید به یه سفر تاریخی نه چندان دور بریم. در سال 2003 وقتی آمریکا به عراق حمله کرد، عراق یه نیروی هوایی نسبتاً قوی داشت. اونا میگ 29، سخو، میراژ و پدافند قدرتمندی داشتن و برآوردها این بود که عراق حداقل 90 روزی میتونه با تمام قوا با آمریکا بجنگه. اما آخرش چی شد؟ بغداد در عرض یه روز سقوط کرد و نیروی هوایی و پدافندی عراق یه شب رفت رو هوا. ایران فهمید که حتی اگه صدها جنگنده پیشرفته هم داشته باشه، جلوی آمریکا خیلی دووم نمیاره. اینجا بود که دکترین نظامی ایران به کلی تغییر کرد و ایران به این نتیجه رسید که به جای اینکه بره دنبال رقابت مستقیم هوایی با آمریکا، بره سمت جنگ نامتقارن. حالا جنگ نامتقارن اصلا یعنی چی؟ تمرکز روی موشک، پهپاد و البته بازدارندگی. چون اینا ارزونتر، ردیابیشون سخت‌تر و قدرت تخریبشون به مراتب بالاتره. اما مسئله بعدی پوله. ساخت یه جنگنده مدرن میلیاردها دلار هزینه داره. فقط ساختنش نیست، نگهداری، آموزش خلبان، زیرساخت و ایران هر چقدر هم که خرج کنه، کشورهایی مثل عربستان چند برابر بیشتر خرج میکنن و اینطوری ایران وارد یه رقابت بی پایان و گرون میشه که تازه تهش هم معلوم نیست. اما یه سوال، پس چرا پاکستان یا ترکیه جنگنده ساختن و اتفاقاً بازدارندگی هم ایجاد کردن؟ خب باید بگم این یه دیدگاه کاملاً غلطه. اول اینکه پاکستان عملاً با کمک چین و ترکیه به کمک کشورهای اروپایی جنگنده ساختن و هیچ کدوم از صفر و به صورت مستقل حتی یه جنگنده هم نتونستن بسازن. و نکته دوم این که همه میدونن دشمن قدیمی پاکستان هنده و ترکیه هم در صورت درگیری با کشورهای همسایش طرفه. اما ایران با قوی ترین نیروی هوایی دنیا طرفه، یعنی آمریکا و نمایندش تو خاورمیانه. پس حتی اگه ایران جنگنده هم بسازه، باز همیشه یه قدم عقب‌تره. البته این به این معنی نیست که ایران اصلا جنگنده نمیخواد. همین الان هم ایران در حال خرید و توسعه جنگنده‌های روز دنیاست. ولی خب قرار نیست بره تو رقابت مستقیم هوایی با ابرقدرت‌ها و این استراتژی تهدیدات دشمنان ایران رو تا حد زیادی بی اثر میکنه. خب نظر شما چیه؟ تو کامنت ها منتظر نظراتتون هستم. ایده قسمت بعدی با شماست. توی کامنت ها بنویسید دلتون میخواد ماجرای بعدی چی باشه. اگه از این قسمت خوشتون اومد، لایک یادتون نره و حتما فیچر رو دنبال کنید تا قسمت بعدی رو از دست ندید. یادتون باشه همیشه کنجکاو و فیچری بمونید. Kissing my ass. They are